فضاپیمای کاسینی به همراه سطح نشین خودش هویگنس که برای تحقیق روی سطح قمر زحل یعنی تیتان طراحی شده بود، چهارمین فضاپیماییه که تونسته با زحل دیدار کنه. اما اولین فضاپیماییه که تونسته وارد مدار این سیاره بشه و ارباب حلقه ها رو در آغوش بگیره. نام این دو فضاپیما از دو ستاره شناس پر آوازه یعنی دومینیکو کاسینی و کریستیان هویگنس گرفته شده. برای اینکه از این دو کاوشگر و اکتشافاتشون بیشتر بدونی، تا آخر این ویدیو با من همراه باش. در 15 اکتبر 1997 ماحصل تلاش‌ها و آزمون و خطاهای ناسا و آژانس فضایی اروپا و سازمان فضایی ایتالیا با هدف کاوش و تحقیق در نگین منظومه شمسی یعنی سیاره زحل پرتاب شد. هدف اول کاسینی سیاره زهره یا ونوس، دومین سیاره منظومه شمسی بود تا به کمک گرانش این سیاره بتونه شتاب لازم برای پیمودن مسافتی بیش از 1.5 میلیارد کیلومتر رو به دست بیاره و سپس با رد شدن دوباره از کنار زمین به کمک گرانش زمین به سرعت خودش اضافه کنه. کاسینی بعد از گذر از زمین و ماه به سمت بزرگترین سیاره منظومه شمسی یعنی مشتری یا ژوپیتر به فاصله 882 میلیون کیلومتری زمین رهسپار شد و بعد از نزدیک شدن به این غول گازی تصویری زیبا از این ابر سیاره و یکی از اقمار اون به اسم آیو ثبت کرد. کاسینی علاوه بر زهره و زمین از گرانش مشتری هم برای سفر طولانی مدت خودش استفاده کرد. چون فاصله‌ای که از مشتری تا زحل باید طی می‌کرد 618 میلیون کیلومتر بود. برای درک بهتر این فاصله باید بگم که فاصله خورشید تا زمین حدود 150 میلیون کیلومتر و فاصله زمین تا مریخ چیزی حدود 270 میلیون کیلومتره. این بدین معناست که فاصله مشتری تا زحل چیزی حدود 2 برابر فاصله خورشید تا مریخه. کاسینی در سال 2000 بعد از گذر از مشتری وارد فضای تاریک بین این سیاره و زحل شد و 4 سال در این فضا به مسیر خودش ادامه داد و در فوریه 2004 به ارباب حلقه ها رسید. اولین تصویری که کاسینی بعد از رسیدن به زحل از سیستم این سیاره ثبت کرد تصویری از شهاب سنگ فیبی بود که دانشمندان تا قبل اون تصور می‌کردند که این جرم آسمانی یکی از اقمار زحله، اما در تازه ترین بررسی‌های خود بر روی داده‌ها و اطلاعاتی که توسط کاسینی به زمین ارسال شده بود به این نتیجه رسیدند که فیبی قمر بومی سیاره زحل نیست، بلکه جزو شهاب سنگ‌های سرگردانی بوده که بعد از تشکیل منظومه شمسی بر جای مونده بوده و تحت نیروی جاذبه عظیم سیاره زحل در مدار اون جای گرفته. کاسینی در جولای 2004 بعد از عبور از فیبی موفق شد اولین فضاپیمای ساخت دست بشر باشه که در مدار زحل قرار میگیره. کاسینی تونست قمر رئا و یاپیتوس رو که در مدار زحل در گردش بودند کشف کنه. هویگنس که کاوشگر و سطح نشین فضاپیمای کاسینی بود، بعد از نزدیک شدن این فضاپیما به قمر تیتان از خواب چندین ساله بیدار شد تا مهیای فرود بر روی سطح این قمر بشه. هویگنس بعد از چند ماه در دسامبر 2004 موفق شد با موفقیت روی سطح این قمر فرود بیاد. مکانی که این کاوشگر روش فرود اومد رودخانه‌ای مملو از متان مایع بود. هویگنس موفق به ارسال عکس‌هایی از سنگ‌های موجود در این رودخانه و صداهایی از بادهایی که در این قمر می‌وزید شد. در همین حین فضاپیمای کاسینی تصویری عجیب رو از قمر انسلادوس به زمین مخابره کرد. تصویری که پرتاب امواجی از آب‌های یخزده از داخل این قمر به سمت آسمان را نشون می‌داد. اتفاقی که دلیل اون مشخص نبود.
ماهواره کاسینی موفق به نمونه‌گیری از این امواج شد که مشخص کرد این امواج شامل آب، دی اکسید کربن و مونوکسید کربونه که ترکیبات لازم برای وجود حیات به شمار میان. و همچنین مشخص شد که زیر پوسته یخی قمر انسلادوس اقیانوس‌های آب و نمک وجود داره. همچنین ماهواره کاسینی بعد از بارها عبور از کنار قمر تیتان، بزرگترین قمر زحل، تونست ثابت کنه که در زیر ابرهای ضخیم این قمر سطحی نزدیک به سطح و پوسته زمین قرار داره. اما سطح اون سردتر از زمین و تفاوت‌های شیمیایی رو با زمین داراست. مأموریت کاسینی که قرار بود 3 سال باشه به دلیل کیفیت فضاپیما و اکتشافات فوق‌العاده که هم خیلی از مسائل رو در مورد زحل پاسخ داده بود و هم یک سری معماهای تازه برای دانشمندان طرح کرده بود، بارها تمدید شد و 13 سال به طول انجامید. یکی از معماهایی که کاسینی برای دانشمندان به وجود آورده بود، همونطور که گفته شد، پرتاب امواجی از آب‌های یخزده به سمت آسمان در قمر انسلادوس بود که خود کاسینی به اون پاسخ داد. دلیل این پرتاب‌ها جاذبه شدید زحل بود که این قمر رو تحت تأثیر قرار میداد و باعث شده بود که ظاهر قمر انسلادوس به این شکل در بیاد و همچنین باعث پرتاب این امواج به آسمان میشد. یکی از عجایبی که ماهواره کاسینی در مورد زحل نمایان کرد، طوفانی عظیم از اتمسفر زحل که چندین برابر سیاره زمین وسعت داشت در این سیاره بود که در جریان بود. طوفانی که به طور متوسط هر 30 سال یک بار در سیاره زحل رخ میده. یکی از تصاویر خارق‌العاده‌ای که کاسینی اون رو خلق کرد این تصویر بود. این تصویر قسمتی از حلقه‌های زحل به همراه سیاره ما با تمام کشورها، قاره‌ها و تمام آبا و اجداد ما به همراهی ما رو در معرض نمایش گذاشته. تصویری که کاسینی از فاصله 1.5 میلیارد کیلومتری زمین از زحل، زمین و ماه گرفت. کاسینی که 635 گیگابایت اطلاعات از زحل برای دانشمندان ارسال کرده بود و 294 بار دور زحل گردش کرده بود، در آوریل 2017 و 20 سال بعد از ارسالش به سمت زحل و بعد از 13 سال کار و کاوش این فضاپیما از سیاره زحل و اقمارش، این کاوشگر با گذر از قمر تیتان و با استفاده از جاذبه این قمر تغییر مسیر داد و این تصویر رو به عنوان آخرین تصویر ارسالی برای ما زمینیان مخابره کرد. و در سپتامبر 2017 کاسینی که بعد از 13 سال و 76 روز مأموریت به دور ارباب حلقه ها دیگر توانش تمام شده بود و خسته بود، با دستور مهندسان پروژه وارد اتمسفر زحل شد تا ارباب حلقه ها آرامگاه ابدی او بشه. تصوری که تا به الان از جهنم داشتید رو کنار بذارید. ما تو این ویدیو به کمک پروژه های ونرا شما رو به جهنم زهره یا ونوس میبریم. پروژه‌ای که اتحاد جماهیر شوروی اون رو شروع کرد و موفق شد در قدم 7 اون روی سطح این جهنم فرود بیاد. سیاره‌ای که لقب خواهرخوانده زمین به خودش گرفته و دمایی در حدود 470 درجه سانتیگراد رو داراست. کاوشگرهای ونرا 9، 10، 13 و 14 روی این سیاره با موفقیت تونستن فرود بیان و عکس‌هایی رو از سطح اون به زمین مخابره کنن. همچنین ونرا 14 صدایی هم از سطح این سیاره به عنوان سوغات از زهره برای ما فرستاد. اگر میخواید از پروژه های ونرا بیشتر بدونید و تصاویر و صدای ارسالی از سطح زهره رو ببینید و بشنوید، تا آخر این ویدیو با من همراه باشید. برنامه‌های ونرا که توسط شوروی عملیاتی میشد، به کاوش در سطح زهره از سال 1961 تا 1983 میلادی می پرداخت. از 14 کاوشگر ونرا 13 مورد
به مدار زهره رسیدند و 8 مورد از اونها روی سطح فرود اومدن و ونرا 9، 10، 13 و 14 تونستن تصاویری از سطح زهره ثبت کنند که در ونراهای 11 و 12 به دلیل جو وحشتناک و بیرحم سیاره زهره دوربین‌ها از بین رفتند. زهره سیاره بیرحمی است که کاوش بر روی اون بسیار سخته. جو این سیاره غلیظتر از زمینه که باعث فشار و دمای بالا در لایه‌های زیرین سیاره زهره شده. همچنین فشار بر روی اجسام در زهره بیشتر از 90 برابر فشار در آب‌های آزاد زمینه. علاوه بر اون، بارون‌های اسیدی هم باعث میشن که اجسام ساخت دست بشر خیلی نتونن تو این سیاره دووم بیارن. برای همین دوربین‌های کاوشگرهای ونرا داخل بدنه اون قرار می‌گرفتن که دورش با یک لوله پیروسکوپ محافظت می‌شد تا نور به دوربین‌ها برسه. اولین تلاش اتحاد جماهیر شوروی برای کاوش در زهره در 4 فوریه 1961 انجام شد، اما نتونست مدار زمین رو ترک کنه. از این پروژه به علت سیاست‌های اون زمان شوروی اطلاعات زیادی در دسترس نیست. فقط این رو میدونیم که از این پروژه به عنوان پروژه فضایی یاد نشد و اسم ونرا 1VA رو به خودش گرفت. اما تلاش‌های بعدی شوروی برای کاوش در زهره که با نام‌های ونرا شناخته میشن به مرور نتایج بهتری داشت. ونرا 1 در 12 فوریه 1961 و ونرا 2 در 12 نوامبر 1965 به فضا پرتاب شدند. این دو کاوشگر دچار نقص تلمتری شدند و ونرا 1 نتونست وارد مدار زهره بشه و ونرا 2 هم موفق به کاوش درستی از مدار و اتمسفر زهره نشد. ونرا 3 که در 1 مارس 1966 توسط موشک مولنیا به فضا پرتاب شد، احتمالاً اولین شیء ساخت دست بشر بود که تونست روی سطح زهره فرود بیاد، اما چون به دلیل فشار بالا و جو وحشتناک سیاره زهره بلافاصله بعد از فرود متلاشی شده بود، نتونست اطلاعاتی رو از این سیاره به زمین مخابره کنه. ونرا 4 در 18 اکتبر 1967 با هدف اندازه‌گیری جو سیاره زهره به فضا پرتاب شد. ونرا 4 نشون داد که اتمسفر سیاره زهره یا ونوس در درجه اول از دیوکسید کربن با چند درصد از نیتروژن و زیر 1% از اکسیژن و بخار آب تشکیل شده. با اطلاعاتی که ونرا 4 از اتمسفر زهره به زمین مخابره کرد، نشون داد که رطوبت این سیاره برای کاوشگرهای ارسالی قابل چشم پوشیه. برای همین سیستم هایی که به همین منظور روی این کاوشگرها نصب میشد روی کاوشگرهای بعدی وجود نداشت. نتیجه این مأموریت به علت تجربه های ناموفق قبلی موفقیت کامل بود و مأموریتی که ونرا 4 به خاطرش به فضا پرتاب شده بود به انجام رسید. تکنولوژی ونرا 4 همچنین امکان ارسال اطلاعات از زهره بعد از فرود روی سطح سیاره را هم داشت، اما چون کاوشگرهای ونرا 3 تا ونرا 6 برای مقاومت در برابر فشار اتمسفر در سطح زهره ساخته نشده بودند، اولین فرود موفقیت آمیز بر روی ناهید یا همون زهره توسط ونرا 7 در سال 1970 انجام شد. کاوشگر ونرا 7 که اولین کاوشگری بود که برای سالم موندن از شرایط بیرحم سطح زهره و ایجاد یک فرود نرم طراحی شده بود، در 17 آگوست 1970 از زمین به سمت زهره پرتاب شد. این کاوشگر به طوری طراحی شده بود که بتونه از فشار حداکثر 180 بار یا به عبارتی 18,000 کیلوپاسکال و دمای 580 درجه سانتیگراد جان سالم به در ببره. ونرا 7 در 15 دسامبر 1970 با موفقیت وارد جو زهره شد. تا چند دقیقه بعد از ورود به جو هم همه چی خوب پیش رفت، اما وقتی که کاوشگر در فاصله 60 کیلومتری با سطح قرار داشت، چتر نجاتش باز شد و به دلیل سرعت بسیار بالای کاوشگر که حتی توسط سازنده‌های اون هم پیش بینی نشده بود، چتر نجات دچار نقص فنی شد و وضعیت کاوشگر از حالت فرود به سقوط تغییر پیدا کرد. ونرا 7 به سطح زهره سقوط کرد و دچار خرابی شد.
بعد از بررسی‌ها معلوم شد که کاوشگر احتمالاً با پهلو روی زهره فرود اومده بود. اما به هر حال بعد از اون نوارهای ضبط شده اون همچنان کار می‌کردند و موفق شدن در طول 53 دقیقه اطلاعاتی رو از این سیاره که 20 دقیقه زهره رو شامل می‌شد به زمین ارسال کنند. از توقف این فضاپیما می‌توان نتیجه گرفت که این کاوشگر به یک سطح جامد برخورد کرده. این کاوشگر اطلاعاتی در مورد سطح زهره ارائه داد که از پشت یک پوشش غلیظ نمیشد اونها رو دید. این فضاپیما به طور قطعی تایید کرد که انسان‌ها نمیتونن در سطح زهره زنده بمونن و احتمال وجود آب مایع در زهره وجود نداره. ونرا 8 که در سال 1972 راه اندازی شد، به مجموعه وسیعی از ابزارهای علمی برای مطالعه سطح مجهز بود. این کاوشگر در هنگام فرود اطلاعات را انتقال داد و در زیر نور آفتاب فرود اومد. ونرا 8 که میزان نور را اندازه‌گیری می‌کرد، دوربین نداشت و تقریباً 1 ساعت داده رو به زمین منتقل کرد. کاوشگرهای ونرا 9، 10، 11 و 12 از طراحی متفاوتی برخوردار بودند. اونها به گونه‌ای طراحی شده بودند که حداقل 30 دقیقه رو روی سطح کار کنند، اما هر کدوم از اونها حدود 2 ساعت تونستن در سطح زهره به فعالیت خودشون ادامه بدن. ابزارهای اونها در مأموریت‌های مختلف متفاوت بود، اما شامل دوربین‌ها و تجهیزات تجزیه و تحلیل جوی و خاک بود. ونرا 9 اولین کاوشگری بود که موفق شد یک تصویر از سطح سیاره زهره به زمین مخابره کنه. این تصویری که در صفحه مشاهده می‌کنید، کاوشگر ونرا 9 اتحاد جماهیر شوروی در سال 1354 هجری شمسی گرفت که اولین تصویریه که از سطح سیاره زهره گرفته شده. بعد از اون ونرا 10 هم از سطح این سیاره برای ما این تصویر رو ارسال کرد. همونطور که گفته شد، در ونراهای 11 و 12 به علت از بین رفتن دوربین‌ها عکسی از سطح سیاره زهره به زمین فرستاده نشد. در ونرای 13 و 14 اما بازی تا کمی عوض شد. این دو فضاپیما که آخرین پروژه‌های شوروی برای کاوش در زهره بودند، از باقی ونراها قوی‌تر و کاربردی‌تر ظاهر شدند. علاوه بر اطلاعات مهمی که این دو کاوشگر از زهره به زمین مخابره کردند، ونرا 13 تونست با هر دو دوربینش از سطح زهره این دو عکس رو تهیه کنه. و ونرا 14 علاوه بر ثبت این عکس، صدای سیاره زهره رو هم ضبط کرد و برای ما فرستاد. بریم با هم این تنها صدا از سطح و داخل سیاره زهره، خواهرخوانده زمین و گرمترین سیاره منظومه شمسی رو بشنویم. پروژه بعدی ونراها ونرا دی نام داره که صرفاً یک پروژه پیشنهادیه و انتظار میره که روسیه اون رو در سالهای 2026 تا 2031 عملیاتی کنه. ونرا دی میتونه بعضی از اجزای ناسا از جمله بادکنک‌ها، یک زیرماهواره برای اندازه‌گیری پلاسما یا ایستگاه سطح طولانی مدت 24 ساعته در زمین رو پشتیبانی کنه. مشتری بزرگترین و قدیمی ترین سیاره منظومه شمسی که به جرأت میشه گفت اگر نبود حیات روی زمین به وجود نمی اومد. این سیاره که چنین اهمیتی برای حیات ما انسان‌ها داره، از قدیم مورد توجه ستاره شناسا و دانشمندا قرار داشته و دونستن درباره‌اش همیشه جذاب بوده، مخصوصاً بعد از کشف قمرهای چهارگانه اون یعنی آیو
گانیمد، کالیستو و اروپا که توسط گالیله کشف شد و گمان زنی‌ها راجع به وجود حیات در قمر اروپا دانشمندان رو بیش از پیش کنجکاو کرد تا به طور اختصاصی یک کاوشگر برای تحقیق روی این سیاره ارسال کنند. این شد که فضاپیمای گالیله به سمت این غول گازی پرتاب شد. این ویدیو در مورد مأموریت این فضاپیما و دستاوردها و اکتشافاتش از سیاره مشتریه. پس تا آخر این ویدیو با من همراه باش. (18 اکتبر 1989) گالیله با هدف تحقیق در مورد مشتری و قمرهاش با شاتل فضایی آتلانتیس به فضا پرتاب شد. 800 دانشمند روی این پروژه کار کردند و این اولین باری بود که انسان یک فضاپیما رو در مدار یکی از سیارات بیرونی منظومه شمسی قرار میداد. بعد از جدایی از شاتل آتلانتیس، گالیله از گرانش سیارات زمین و زهره برای شتاب گرفتن و رسیدن به سرعت بالاتر تا رسیدن به مشتری استفاده کرد. بالاخره بعد از 6 سال و طی کردن 3.7 میلیارد کیلومتر، گالیله به نزدیک مشتری رسید و در دسامبر 1995 این فضاپیما اولین تصاویر از مشتری رو که در نمای نزدیک از این سیاره گرفته بود برای زمین ارسال کرد. گالیله اولین فضاپیمایی بود که به بررسی 4 قمر آیو، گانیمد، کالیستو و اروپا پرداخت و اطلاعات جالبی را از این 4 قمر به زمین ارسال کرد. بخشی از مأموریت گالیله در مشتری رها کردن یک کاوشگر توی این سیاره بود. این کاوشگر برای اولین بار موفق شد تا اندازه‌گیری‌های دقیقی از جو مشتری انجام بده. گالیله 34 بار دور بزرگترین سیاره منظومه شمسی یعنی مشتری چرخید. عکس‌های گالیله از اقمار مشتری مشخص کرد که زیر سطح یخزده اروپا میتونه اقیانوسی وجود داشته باشه و آیو، نزدیکترین قمر مشتری، کاملا فعال و آتشفشانیه. در جولای 1994 و در بین تحقیقات، فضاپیمای گالیله تونست یک لحظه خارق‌العاده رو ثبت کنه. در اون لحظه دنباله‌داری به نام شیومیکر لوی 9 به مشتری برخورد کرد و در درون اون نابود شد. این تصاویر از همین لحظه است و برآورد میشه این برخورد انفجاری برابر 300 میلیون بمب اتمی هیروشیما قدرت تخریب داشته. به همین دلیله که عنوان میشه مشتری یکی از 5 عامل اول و اصلی وجود حیات روی زمینه، چون اگر این سیاره نبود بسیاری از اجرام آسمانی مثل همین دنباله‌دار به زمین برخورد میکردن و تا امروز دیگه حیاتی روی زمین وجود نداشت. یک رویداد جذاب دیگه که گالیله اون رو رقم زد، جداسازی کاوشگر اتمسفر گالیله از این فضاپیما بود. هدف از این جداسازی ورود به داخل جو مشتری بود. این کاوشگر توی جو این غول گازی فقط تونست 58 دقیقه دووم بیاره و این دستگاه حدود 150 کیلومتر وارد اتمسفر مشتری شد و بعد از اون در اثر گرما و فشار زیاد نابود شد. این کاوشگر تونست اطلاعات مهمی از جمله طوفان‌هایی با سرعت باور نکردنی 724 کیلومتر بر ساعت رو در جو مشتری ثبت کنه و برای ما ارسال کنه. بعد از گذشت حدود 14 سال از پرتاب گالیله، سوخت پیشران فضاپیما در حال تموم شدن بود و امکان ادامه کار گالیله وجود نداشت. به خاطر نبودن سوخت، فضاپیما دیگه نمیتونست مسیر خودش رو حفظ کنه و نمیتونست آنتن فرستنده اطلاعاتش رو به سمت زمین تنظیم کنه. برای همین مرکز کنترل گالیله تصمیم گرفت آخرین کار ممکن رو انجام بده و مأموریتی رو که خیلی پیش از این کامل شده بود تموم کنه. آخرین مرحله این مأموریت نابودی فضاپیمای گالیله بود. گالیله در روز 21 سپتامبر 2003 به اعماق اتمسفر مشتری شیرجه زد. با کم شدن قدرت مانور گالیله، این احتمال وجود داشت که فضاپیما تحت تأثیر جاذبه قمرهای مشتری به خصوص اروپا به طرف اون کشیده بشه و با اون برخورد کنه. دانشمندان نگران این بودند که در صورت بروز چنین برخوردی سطح اروپا با موجودات میکروسکوپی که احتمالاً توی فضاپیما وجود داشت آلوده میشد
و روی تحقیقات بعدی در مورد وجود حیات در این قمر مشتری اثر می‌ذاشت. برای منهدم کردن گالیله، این فضاپیما به سمت سیاره مشتری هدایت شد و با برخورد با جو این سیاره آتش گرفت. به گفته ناسا، گالیله تا آخرین لحظات قبل از انهدام به ارسال تصویر به زمین ادامه داد. فضاپیمای گالیله موفق به نفوذ در لایه خارجی گازی مشتری تا فشاری به اندازه 22 برابر بیشتر از فشار زمین شد. فضاپیمای گالیله که تا به امروز سخت‌ترین تلاش برای ورود به جو سیاره‌ای را انجام داده، دمای 2 برابر دمای سطح خورشید و نیرویی به اندازه 230 جی یعنی 230 برابر شتاب گرانشی در سطح زمین رو در زمان نفوذ در مشتری تجربه کرد. روز چهارشنبه 12 آوریل 1961 ساعت 6:07 صبح به وقت محلی مسکو. این تاریخ لحظه رسیدن انسان به آرزوی دیرینش بود، یعنی خروج از سیاره زمین و ورود به یک جهان بی انتها، و این یوری گاگارین بود که به همراه فضاپیمای وستوک 1 به این رویای دیرینه جامعه عمل پوشاند. و وستوک 1 به اولین فضاپیمایی تبدیل شد که برای رفتن به فضا یک انسان رو با خودش همسفر کرد. سفری که به لطف جنگ سرد بین آمریکا و شوروی انجام شد و اولین گام انسان برای یک جهش بلند در زمینه نجوم و فضا بود. این داستان سفر یوری گاگارین، اولین انسان فضانورد به مدار زمین. پس با لایک کردن این ویدیو خودتو آماده دیدن و شنیدن این داستان جذاب و هیجان‌انگیز کن. در ساعت 6:07 صبح روز چهارشنبه 12 آوریل 1961 پایگاه فضایی بایکنور که در جنوب کشور قزاقستان امروزی قرار داره، میزبان یک رویداد مهم نجومی بود. این پایگاه که در دهه 1950 برای اجرای بخشی از برنامه فضایی اتحاد جماهیر شوروی ساخته شده بود، توی این تاریخ آماده پرتاب فضاپیمای وستوک 1 بود. فضاپیمایی که اولین فضاپیمای سرنشیندار انسان بود که قرار بود به همراه سرنشیندار خودش یعنی یوری گاگارین یک دور کامل در مدار زمین بزنه و بعد وارد جو زمین بشه. تا قبل از پرواز گاگارین هیچ انسانی به فضا نرفته بود و خارج از جو زمین و در شرایط بی‌وزنی قرار نگرفته بود. پزشکان و روانشناسان و حتی به قولی خود سرگئی کارالیوف که رئیس و مهندس ارشد پروژه‌های فضایی شوروی از آغاز مسابقه فضایی آمریکا و شوروی در دهه‌های 50 و 60 بود، نگران این بودند که یوری گاگارین با ورود به مدار زمین و قرار گرفتن در بی‌وزنی از یک طرف و مشاهده فضای بیکران و کره زمین از طرف دیگه تعادل روانی خودش را از دست بده و دست به اقدامات غیر قابل پیش بینی بزنه. برای همین فضاپیمای وستوک 1 به طوری ساخته شده بود که تمام پرواز رو به طور خودکار انجام بده. تنها راه از کار انداختن کنترل خودکار و به دست گرفتن ناوبری فضاپیما وارد کردن شماره رمز ویژه‌ای در سیستم ناوبری بود. این شماره عدد 25 بود و روی کاغذی نوشته شده بود و توی پاکتی سربسته در داخل فضاپیما قرار داده شده بود. کنترل دستی فضاپیما تنها در حالتی امکان داشت که فضانورد در حالت روانی مناسب باشه و توان باز کردن پاکت، خوندن شماره رمز و وارد کردن اون شماره به سامانه ناوبری رو داشته باشه. تصمیم گیری نهایی برای اینکه چه کسی میتونه بهترین گزینه برای انجام این مأموریت باشه و همچنین تعیین بهترین تاریخ برای پرتاب وستوک 1 خودش یک فرایند طولانی و حیاتی بود. به واسطه جنگ سرد و رقابتی که بین شوروی و آمریکا بود، مقامات شوروی میخواستن فضاپیمای اونها
قبل از فضاپیمای مرکوری آمریکا به فضا پرتاب بشه. مرکوری یکی از پروژه‌های فضایی ناسا بود که یکی از مهمترین دستاوردهای اون ارسال اولین فضانورد آمریکایی یعنی جان گلن به مدار زمین بود. دولتمردان و مسئولین سازمان فضایی شوروی فکر می‌کردن سفر فضایی آمریکا در روز 20 آوریل 1961 اجرایی میشه. اما این پرتاب تا 1 ماه بعد از سفر گاگارین به مدار زمین انجام نشد. تا چند روز قبل از پرواز 6 نفر که کاندیدای رسمی این پروژه بودند مورد آزمایش‌های شدید جسمی و روانی قرار گرفتند. بعد از پایان آزمایش‌ها و تست‌های پزشکی روز 17 مارس سال 1961 فضانوردان منتخب، تیم بزرگ پشتیبانی و گروهی از مقامات رسمی وارد پایگاه فضایی بایکنور شدند. این در حالی بود که هنوز هیچ کدوم از اونها به عنوان نامزد اصلی معرفی نشده بودند. به هر حال در روز 8 آوریل یعنی تنها چند روز قبل از پرواز فضایی، یوری گاگارین به عنوان نامزد اصلی پرواز گزینش شد و گرمان تیتوف به عنوان فضانورد ذخیره تعیین شد تا در صورت بروز هر گونه مشکل برای گاگارین بتونه به جای اون پرواز کنه. تو این بین خبرگزاری تاس که خبرگزاری رسمی دولت شوروی بود 3 بیانیه مختلف برای نخستین پرواز فضایی انسان منتشر کرد. بیانیه اول اعلام خبر موفقیت پرواز اولین فضانورد جهان بود. بیانیه دوم در صورتی مخابره میشد که فضانورد برخلاف برنامه پیشین در خاک کشوری غیر از شوروی یا در اقیانوس فرود بیاد و شامل درخواست کمک بین المللی برای یافتن اون بود. و در آخر بیانیه سوم برای بدترین حالت یعنی از دست رفتن فضانورد تهیه شده بود که خوشبختانه بیانیه‌های دوم و سوم هیچ وقت به کار نیومدن. سرانجام یوری گاگارین در ساعت 6:07 صبح روز چهارشنبه 12 آوریل 1961 به وقت مسکو از پایگاه فضایی بایکنور با فضاپیمای وستوک 1 و با رمز پرواز درخت سرو به عنوان نخستین فضانورد جهان به مدار زمین پرواز کرد. اولین جمله‌هایی که گاگارین به زمین مخابره کرد این بود: پرواز به خوبی ادامه داره. دید خوبی دارم. من زمین رو میبینم. خیلی زیباست. وقتی که گاگارین در مدار زمین پرواز می‌کرد، درجه نظامی اون به افتخار موفقیتش از صدفانی به سرهنگی ارتقا پیدا کرد. مدارگرد حامل یوری گاگارین بعد از اینکه 108 دقیقه با سرعت 27400 کیلومتر در ساعت 1 بار زمین رو دور زد، اولین فضانورد جهان رو به سلامت به زمین برگردوند و اینجوری شد که یوری گاگارین به اولین انسانی که تونست زمین رو از بیرون جو این سیاره ببینه تبدیل شد. مداری که یوری گاگارین سوار بر وستوک 1 طی کرد، مدار بیضی شکلی بود که حداقل 169 و حداکثر 315 کیلومتر از سطح متوسط زمین فاصله داشت و صفحه مدار با صفحه استوای زمین زاویه 65 درجه‌ای می‌ساخت تا فرود گاگارین رو تو خاک شوروی تضمین کنه. اما پروژه وستوک 1 مشکلاتی هم داشت. این فضاپیما بعد از طی بخش بزرگی از مسیر پرواز بر فراز قاره آفریقا رسید و سیستم ناوبری به طور خودکار ترمزهای سوخت مایع رو به کار انداختن. قرار بر این بود که حدود 10 تا 12 ثانیه بعد از اتمام کار موتور ترمز بخش سرویس دهی فضاپیما از کپسول فضایی گاگارین جدا و مرحله بازگشت به زمین شروع بشه. اما به علت گیر کردن کابل‌های اتصال دهنده این دو بخش سرویس دهی در حالت نیمه متصل به کپسول حامل گاگارین باقی موند. کپسول گاگارین در این لحظه در حال ورود به جو زمین بود و این مشکل باعث شد که حول محور خودش دچار دوران شدید و غیر قابل کنترلی بشه. یوری گاگارین خودش در مورد این حادثه میگه: به محض اینکه کار موتور ترمز تموم شد، فضاپیما تکون‌های شدیدی خورد و شروع کرد به چرخش با سرعت بالا دور محور خودش. سرعت چرخش حدوداً 30 درجه در ثانیه بود. همه چیز میچرخید. این رویداد بر فراز قاره آفریقا اتفاق افتاد. از پنجره یک لحظه قاره آفریقا، یک لحظه افق زمین و لحظه دیگه آسمون رو می‌دیدم. اصلاً وقت نداشتم خودم رو در برابر نور شدید آفتاب محافظت کنم که کور نشم. پاهم رو به سمت پنجره پایینی بردم که جلوی نور رو بگیره، اما پنجره رو نبستم چون می‌خواستم موقعیت خودم رو بدونم و ببینم اوضاع از چه قراره. با ورود به لایه‌های ضخیم‌تر جو زمین،
فضاپیما دچار دوران و تکان‌های شدیدتری شد. با این وجود گاگارین اعتماد به نفس خودش رو از دست نداد و باور داشت که هنوز فضاپیما شانس فرود عادی رو از دست نداده. من به کنترل زمین اطلاع دادم که مرحله جداسازی بر اساس برنامه روی نداده و اتفاق نیفتاده، اما هنوز به نظرم موقعیت اضطراری نبود و من روی صفحه کنترل کد VN4 رو به زمین مخابره کردم. این کد یعنی همه چیز به خوبی پیش میره. این حالت حدود 10 دقیقه ادامه داشت تا اینکه کابل‌ها در اثر حرارت شدید ناشی از ورود به جو سوختن و بالاخره کپسول گاگارین در ساعت 10:35 آزاد شد. تو یک لحظه برای حدود 2 الی 3 ثانیه اطلاعات روی صفحه کنترل محو شدن و جلوی چشام تیره شد. خودم رو محکم گرفتم و تلاش کردم در برابر فشار مقاومت کنم تا بالاخره همه چیز تقریباً به حالت عادی برگشت. یوری گاگارین بعد از 108 دقیقه پرواز و یک دورگردش کامل در مدار زمین در 26 کیلومتری جنوب غربی شهر آنگلس در منطقه ستاراتوف فرود اومد. این نقطه از منطقه پیش بینی شده برای فرود فاصله زیادی داشت و کسی برای استقبال از اون حاضر نبود. آنا اکیمووا تاتارووا، همسر جنگلبان محلی و نوه 6 سالش، اولین کسایی بودن که گاگارین رو بعد از فرود دیدن. یوری گاگارین ماجرا رو اینطوری تعریف میکنه: اونا وقتی منو با لباس و کلاه فضایی و چتر نجاتم دیدن ترسیدن و عقب رفتن. من به اونها گفتم نگران نباشید، منم مثل شما شهروند شوروی‌ام. همین الان از فضا برگشتم و دنبال تلفن میگردم که به مسکو زنگ بزنم. گاگارین بعد از تماس تلفنی با دفتر نیروی هوایی پیامی به این مضمون فرستاد: پیامی برای نیروی هوایی، مأموریت با موفقیت انجام شد. من فرود اومدم، حالم خوبه، ضرب دیدگی و شکستگی هم ندارم. یوری گاگارین. گاگارین بعد از برگشتن به زمین بلافاصله تبدیل به ستاره جهانی شد. اون به کشورهای مختلف از جمله ایتالیا، چکسلواکی، بریتانیا، آلمان، مجارستان، فرانسه، بلغارستان، غنا، کوبا، مکزیک، برزیل، نروژ، هند، مصر، لیبریا، کانادا و ژاپن سفر کرد و مورد استقبال رسمی مقامات و هواداراش قرار گرفت. اون در خیلی از این کشورها نشونهای افتخار دریافت و از مجسمه‌ای که به افتخارش برپا شده بود پرده برداری کرد. در روز 14 ژوئیه 1961 در بریتانیا توی مهمونی ناهاری به میزبانی ملکه الیزابت دوم و همسرش توی کاخ باکینگهام شرکت کرد. گاگارین بعد از اون در شهر پاریس حضور پیدا کرد و خیابانی به نام اون در اون شهر نامگذاری شد. پایونیر 10 و 11، دو مأموریت حیاتی و البته خوششانس برای ناسا که هموار کننده مسیر 2 همتای دیگه یعنی وویجر 1 و 2 بودند. پایونیر 10 در سال 1972 و پایونیر 11 در سال 1973 به فضا پرتاب شدند تا برای اولین بار به قسمت بیرونی منظومه شمسی برن و به بررسی کمربند سیارکی، سیاره مشتری و سیاره زحل بپردازند. مأموریتی که برای اولین بار بود داشت انجام می گرفت و ما تا اون زمان هیچ گونه تجربه‌ای از سفر به قسمت بیرونی منظومه خودمون نداشتیم. بنابراین به جرئت میتونیم بگیم پروژه های پایونیر 10 و 11 یکی از مهمترین و سرنوشت سازترین مأموریت های تاریخ ناسا بود. همونطور که در مقدمه ویدیو گفته شد، پایونیر 10 و 11 هموار کننده مسیر برای 2 کاوشگر وویجر 1 و 2 ناسا بودند. جالبه بدونید 2 کاوشگر پایونیر 10 و 11 یک مأموریت داشتند. دلیلش هم برمیگشت به عدم تجربه کافی و فرستاده نشدن هیچ کاوشگری تا اون زمان به فضای بیرونی منظومه شمسی. خب تو همچین شرایطی این ایده که 2 کاوشگر با مأموریت یکسان به فضا پرتاب بشن تا در صورت هر گونه اتفاق ناگوار پیشبینی نشده‌ای بتوان با کاوشگر همتا مأموریت رو پیش برد بسیار منطقی به نظر می رسید. یکی از بزرگترین ترس‌های ناسا برای این 2 کاوشگر
امکان گذر بی خطر از کمربند سیارکی بود. کمربند سیارکی یک منطقه وسیع پر از سنگ و غبار ریز و درشت بین دو سیاره مریخ و مشتریه که دو کاوشگر پایونیر 10 و 11 برای رسیدن به دو غول گازی منظومه شمسی باید از اون عبور می‌کردن. اگرچه این منطقه بسیار بزرگه و احتمال برخورد هر کدوم از قطعات اون با کاوشگر بسیار کمه، اما به دلیل اینکه ناسا تا اون زمان هیچ تجربه‌ای مبنی بر اینکه با برخوردهای کوچیک به کاوشگر چه اتفاقاتی ممکنه برای اون رخ بده و چه تأثیراتی ممکنه روی کارکرد اون بذاره نداشت، پس بهتر بود تا به اندازه کافی محتاط عمل کنه تا هیچ اتفاق پیش بینی نشده‌ای نتونه این دو پروژه گرون قیمتش رو نابود کنه. البته با تمام این احتیاطها باز هم پایونیر 11 اگر شانس نمی آورد با یک برخورد میتونست نابود بشه که در ادامه ویدیو بهش میپردازیم. در زمانی که پایونیر 11 به فضا پرتاب شده بود، پایونیر 10 از کمربند سیارکی منظومه شمسی عبور کرده بود و همین دانشمندان ناسا رو نسبت به موفقیت مأموریت پایونیر 11 مطمئن‌تر کرده بود. در نتیجه پایونیر 10 به اولین ساخته بشر تبدیل شد که تونست قدیمی ترین و بزرگترین سیاره منظومه شمسی یعنی مشتری رو ملاقات کنه و از میدان گرانشی وحشتناک اون جون سالم به در ببره. در دسامبر 1973 پایونیر 10 نخستین عکس‌های نزدیک از مشتری رو ارسال کرد که البته به خاطر پارازیت‌های مختلف نصفه افتادن. پایونیر 10 در 13 ژوئن 1983 از مدار نپتون به عنوان دورترین سیاره از خورشید عبور کرد و در 31 مارس 1977 مأموریتش پایان یافت. پایونیر 11 خب در دسامبر سال 1974 بود که پایونیر 11 با موفقیت تونست از کمربند سیارکی عبور کنه و خودش رو به مدار مشتری رسوند و بهترین تصاویر رو در اون زمان از این غول گازی ارسال کرد. اما مأموریت پایونیر 11 به همینجا ختم نمیشد. طبق برنامه ریزی این کاوشگر قرار بود بعد از کاوش روی مشتری با استفاده از گرانش اون رهسپار سفری طولانی به سمت ارباب حلقه ها یعنی زحل بشه. پایونیر 11 در سال 1979 و تنها 2 سال بعد از پرتاب دو کاوشگر وویجر 1 و 2 به نزدیکی مدار زحل رسید. تا اینجا همه چیز داشت طبق برنامه پیش میرفت تا اینکه در اول سپتامبر 1979 سیستم‌های هشدار دهنده پایونیر 11 فعال شدند و از وجود یک جسم بزرگ در سر راه این کاوشگر خبر دادند. این اتفاق بسیار عجیب بود چون طبق نقشه‌های نجومی وجود همچین جسمی در اون منطقه غیر ممکن بود. اینجا بود که پروژه پایونیر 11 چیزی تا نابودی فاصله نداشت. سیستم‌های هشدار اون هر لحظه برای سیستم‌های ناسا اعلان خطر می‌فرستادن و دانشمندان ناسا هم کاملا ناامید شده بودند تا اینکه به طرز معجزه‌آسایی اعلان‌های هشدار پایونیر 11 قطع شد و این کاوشگر تونست از فاصله چند هزار کیلومتری این جسم بزرگ عبور کنه. بعدها دانشمندان ناسا متوجه شدند که این جرم یک قمر ناشناخته سیاره زحل با نام اپیمتیس بود و دقیقاً یک دوقلوی همسان هم به نام جینس داره که از نظر شکل و شمایل بسیار به هم شبیهن و جالب اینجاست که هنوزه دانشمندان نمیدونن که پایونیر 11 از کنار کدوم یکی از این دو قمر عبور کرده بود. بعد از اون پایونیر 11 با زحل دیدار کرد و این تصاویر رو برای ما فرستاد. بعد از اون سیگنال های این کاوشگر قطع شد و پایونیر 11 مثل همتای خودش پایونیر 10 برای همیشه خاموش شد و به سمت مرکز کهکشان راه شیری رهسپار شد. فضاپیماهای دوقلوی وویجر 1 و 2 که برای مدت زمان 5 سال برنامه ریزی شده بودند 45 ساله که در حال کار کردن و هنوز در حال ارسال سیگنال های عجیب به زمینن. دانشمندان معتقدند که ما تا سال 2025 همچنان با 2 فضاپیمای وویجر ارتباط داریم. اما آیا اونها فرصت دارن چیز جدیدی رو به ما نشون بدن؟ آیا احتمال ادامه سفر اونها وجود داره؟ 2 فضاپیمای وویجر در ابتدا با هدف رسیدن به سیاره مشتری و زحل و عکسبرداری از قمرهای اصلی اونها پرتاب شدند. بنابراین به لطف تصاویر ارسالی اونها
بالاخره دانشمندان موفق شدن سطح قمرهای زحل رو که قبلا اونها رو فقط به شکل نقاطی نورانی می‌دیدن مشاهده کنند. این دستاورد آغاز یک سری از اکتشافات مربوط به یکی از قمرهای زحل به نام انسلادوس بود. دانشمندان از این واقعیت که قمرهای زحل میتونن فعالیت‌های ژئولوژی رو نشون بدن شوکه شدن. قمرها معمولاً با دهانه‌هایی که در اثر برخورد اجرام دیگه ایجاد میشن پوشیده شدن. اگر این قمرها ساکن باشن و یا فعالیت‌های ژئولوژیکی روی سطح اونها اتفاق نیفتاده باشه، این دهانه‌ها محو نمیشن و برای مدت‌های طولانی باقی میمونن. اما برعکس اون قمرها سطح انسلادوس مثل یک مروارید صاف به نظر میرسید. این مسئله میتونه به این معنی باشه که در انسلادوس اتمسفر در حال شکل گیریه و این احتمال وجود داره که روزی حیات از اونجا شروع به شکل گیری کنه. امروزه ما میدونیم که دلیل صاف بودن سطح انسلادوس در جای دیگه ای نهفته است، در یخفشان‌ها. یخ‌های ذوب شده‌ای که سطح قمر رو میپوشونن و باعث جابجایی توده‌های یخی و تشکیل توده‌های جدید میشن. اما در دهه 70 میلادی هیچ کس از این موضوع و همچنین قمر مشتری به نام آیو اطلاعی نداشت. تا قبل از فضاپیماهای وویجر، آیو شبیه به یک توپ کوچک متشکل از سنگ و یخ که در فاصله 800 میلیون کیلومتری از خورشید به نظر می رسید. اما این کاوشگرهای افسانه‌ای وویجر تصویر متفاوت‌تری از آیو را به دانشمندان ارائه کردند که در اون هیچ یخی بر روی سطح آیو وجود نداشت. فقط آتشفشان‌های خروشان در همه جای قمر وجود داشتند و توده خاکستر ناشی از فوران اونها که بزرگترینشون به ارتفاع 400 کیلومتری هم میرسید. این اولین باری بود که آتشفشان‌های فعال در جای غیر از زمین دیده می‌شدند. بعداً مشخص شد که گرانش قدرتمند مشتری باعث میشه که صفحات تکتونیکی این قمر به طور مداوم حرکت کنند که در نتیجه باعث فعالیت شدید آتشفشانی و انتشار گدازه‌ها به سطوح بسیار بالاتر آیو میشه. وویجرها کمربندهای رادیواکتیویتی مشتری و حلقه هاش رو که تا قبل از اون دیده نشده بودن به دانشمندان نشون دادن. این حلقه ها برای اولین بار توسط وویجر 1 در سال 1979 مشاهده شدند. چندین ماه بعد وویجر 2 تصویربرداری گسترده تری انجام داد که این امکانو به دانشمندان داد تا ساختار دقیق حلقه ها رو تعیین کنند. بعد از اون نوبت به زحل رسید، مالک گسترده ترین سیستم حلقه‌ای در منظومه شمسی. حلقه های زحل از ذرات کوچک بیشماری تشکیل شدند که اندازه اونها از میکرومتر تا چندین متر متغیره. ما این اطلاعات رو به لطف فضاپیمای کاسینی ناسا داریم که 13 سال رو صرف مطالعه این قمرها کرد. با این حال اگه وویجرها در هم آمیختگی‌های عجیب و غریب اطراف زحل رو ثبت نمی‌کردند، دانشمندان ناسا هیچ وقت کاسینی رو برای مطالعات بیشتر نمی‌فرستادند. در مورد قمر زحل تایتان هم همین اتفاق افتاد. این وویجرها بودند که وجود دریاهای مائیه رو روی سطح تایتان کشف کردند و کاسینی 40 سال بعد اون رو تایید کرد. به نظر می رسید که بعد از 5 سال در فضا بودن مأموریت وویجرها به پایان برسه. اما خوشبختانه اتفاق دیگه ای افتاد و این مأموریت تمدید شد. وویجر 2 برای کاوش بیشتر به سمت اورانوس و نپتون و وویجر 1 به سمت قمرهای ناشناخته مشتری رفت. اما چطور چنین چیزی ممکن بود وقتی که اونها فقط برای یک مأموریت 5 ساله طراحی شده بودند؟ کاوشگرهای دوقلوی وویجر هر کدوم 773 کیلوگرم وزن دارند، در حالی که کاوشگرهای جدیدتری مثل آکاتسوکی ژاپنی که در سال 2010 پرتاب شد حداقل 200 کیلوگرم سبک‌ترند. از کل وزن وویجرها در حدود 105 کیلوگرم اون فقط ابزار علمی هستند، مثل زیر سیستم تصویربرداری علمی یا ISS که از 2 دوربین تلویزیونی تشکیل شده. اولین دوربین یک دوربین لنز واید با وضوح کم 200 میلیمتریه و دوربین دوم از یک لنز بسته با وضوح بالاتر 1500 میلیمتری استفاده میکنه. اما این تکنولوژی در مقایسه با آنچه که روی تلسکوپ فضایی جیمز وب وجود داره بسیار پیش پا افتاده است. دوربین‌های پیشرفته، لنزها و منشورهای پیچیده، شاترهای متعدد و اتوماتیک. با این حال فضاپیماهای وویجر در زمان خودشون سر و صدای زیادی به پا کرده بودند. اگرچه با دورتر شدنشون از خورشید اجرام فضایی شکار شده در عکساشون کم نورتر به نظر می رسیدن، اما باز هم وویجرها موفق شدن صدها هزار عکس رو با حافظه تنها 67 مگابایت به زمین مخابره کنند. امروزه
به سختی میشه با همچین حافظه تلفنی یک ویدیوی تیک تاکی خوب ساخت. پس مشخصاً به خاطر دوربین ها نبود، بلکه به خاطر سوخت و انرژی این فضاپیماها بود. هر کدوم از این وویجرها دارای 3 ژنراتور ترموالکتریک رادیو ایزوتوپیه و سوخت مصرفی اونها هم اکسید پلوتونیوم 208. با فروپاشی ایزوتوپ پلوتونیوم انرژی کاوشگر کاهش پیدا میکنه. تا سال 2011 حدود 57% سوخت اون نسبت به زمان پرتاب کاهش پیدا کرده بود. انرژی باقی مونده برای کار کردن طولانی مدت تمام زیر سیستم ها کافی نیست. به همین خاطر دانشمندان تصمیم گرفتن بعضی از اجزای فضاپیما رو برای صرفه‌جویی در مصرف انرژی خاموش کنن. حالا این سوال پیش میاد که وویجرها چطور تونستن تا این حد از زمین فاصله بگیرن؟ پاسخ برمیگرده به انتخاب دقیق زمان پرتاب. دانشمندان در اواخر دهه 70 بود که برای اولین بار شروع به استفاده از همترازی نادر سیارات بیرونی منظومه شمسی کردند. این همترازی مشتری، زحل، اورانوس و نپتون تقریباً هر 175 سال یک بار اتفاق میافته. این همترازی به یه فضاپیما این اجازه رو میده تا مسیر ویژه 4 سیاره‌ای رو برای به حداقل رسوندن زمان پیشرانه و سفر طی کنه که اصطلاحاً به اون کمک گرانشی میگن. وقتی یه فضاپیما از یک سیاره عبور میکنه، از انرژی گرانشی اون سیاره برای افزایش سرعت و رسیدن به مقصد بعدی استفاده میکنه. با استفاده از این شیوه زمان رسیدن به نپتون از 30 سال به 12 سال کاهش پیدا کرد. اول وویجر 2 بود که به فضا پرتاب شد. مسیر سفر اون از کنار مشتری، زحل، اورانوس و نپتون در نظر گرفته شده بود. وویجر 1 بعد از اون پرتاب شد، اما در مسیری سریعتر و کوتاه‌تر. این فضاپیما برای عبور از بزرگترین قمر زحل یعنی تایتان طراحی شده بود. در همون زمان یعنی دهه 90 میلادی، وویجر 1 از کاوشگرهای اعماق فضا مثل پایونیر 10 و پایونیر 11 پیشی گرفت و به دورترین شیء ساخت بشر از زمین تبدیل شد. اما آیا ما هنوز میتونیم به استفاده کردن از وویجرها ادامه بدیم؟ سرعت انتقال داده بین وویجرها و زمین به طور مداوم در حال کاهش پیدا کردنه، چون فضاپیماها در حال دورتر شدن از زمینن. به عنوان مثال، زمانی که وویجر 2 از مشتری به زحل سفر کرد، سرعت انتقال داده به نصف کاهش پیدا کرد. وقتی وویجر 1 در حال حاضر در فاصله 185 میلیارد کیلومتری از زمینه و وویجر 2 حتی 15 میلیارد کیلومتر هم از اون دورتره، چطور میشه حرف از انتقال سریع داده ها و اطلاعات زد؟ هر دوی اونها تقریباً با سرعتی بیش از 60,000 کیلومتر در ساعت در حال حرکتند. با این حال این فاصله زیاد هنوز مانع ارتباط با این فضاپیماها نشده و وویجرها به جستجوی مرز بین هلیوسفر و محیط بین ستاره‌ای ادامه میدن و حتی داده‌های جدیدی رو هم ارسال میکنن. به عنوان مثال، وویجر 1 تونست صداهایی رو ضبط کنه، در حالی که اصولاً نباید در فضا صدایی باشه. مشخص شد که این صدا زمانی رخ میده که امواج بادهای خورشیدی با امواجی که از ستاره‌های دیگه در فضای بین ستاره‌ای میان برخورد میکنن. این به این معنیه که تجهیزات فضاپیماهای وویجر به دانشمندا کمک میکنن تا اطلاعاتی رو در مورد فضای بین ستاره‌ای به دست بیارن که تا قبل از اون به هیچ طریق دیگه‌ای در دسترس نبودن. دانشمندا امیدوارن تا زمانی که سوخت و انرژی وویجرها تموم نشده بتونن این اطلاعات کافی و مورد نیاز رو به دست بیارن. اما با این حال یه مشکلی وجود داره. به نظر میرسه که وویجر 1 گم شده باشه. در سال 2022 ناسا اعلام کرد که به نظر میاد بازخوانی‌های سیستم کنترل وضعیت وویجر 1 با حرکات فضاپیما مطابقت نداره. تصور دانشمندان اینه که کاوشگر وویجر 1 در مورد مکان خودش در فضا دچار سردرگمی شده. نحوه کار به این صورته: سیستم کنترل وضعیت فضاپیما داده‌هایی رو در مورد محیط بین ستاره پیرامون فضاپیما ارسال میکنه. سیگنال‌ها از یک آنتن غول‌پیکر که به سمت زمین گرفته شده عبور میکنن. اما در حال حاضر فقط اعداد تصادفی رو به مهندسای ناسا میدن که منعکس کننده اتفاقات واقعی درون فضاپیما نیست. دانشمندا دارن روی این مشکل کار میکنن، اما اگه نتونن اون رو حل کنن، ممکنه که ما وویجر 1 رو زودتر از موعد از دست بدیم. به خاطر دوری بسیار زیاد کاوشگر، کار دانشمندا واقعا سخت و دشواره. سیگنال‌های وویجر 1 چیزی در حدود 20 ساعت و نیم طول میکشه تا به زمین برسه و تبادل پیام بین زمین و کاوشگر 2 روز طول میکشه. مشکل دیگه‌ای هم که وجود داره اینه
که در گذشته هزاران کارمند و مهندس در مأموریت وویجر کار می‌کردند. اما امروزه بیشتر از 20 نفر اون هم به صورت پاره وقت کار نمی‌کنند و این چندان خوب نیست، چون هنوز چیزهای زیادی وجود داره که وویجرها میتونن به ما نشون بدن. وقتی سوخت و انرژی کاوشگرها تموم بشه به این معنی نیست که در گرانش صفر گیر میکنن. وویجرها از سوخت برای کار کردن زیر سیستم ها استفاده میکنن، بنابراین به پرواز ادامه میدن، اما دیگه نمیتونن آنتن‌ها رو در جهت درست و ارسال سیگنال به زمین بچرخونن. در حال حاضر وویجرها از منطقه تحت نفوذ بادهای خورشیدی فراتر رفتن و بعد از گذشت 20,000 سال از ابر اورت هم عبور میکنن. ابر اورت منطقه‌ای وسیع از دنباله‌دارها و اجرام یخی فضاییه که در فاصله 100,000 واحد نجومی، یعنی 100,000 برابر فاصله خورشید تا زمین، به دور خورشید میچرخند. این مقصد نهایی سفر وویجرها در منظومه شمسی خواهد بود. گرچه تا اون موقع ارتباط ما با این کاوشگرها قطع خواهد شد، اما اونا همچنان شاهدان خاموش پدیده‌های فضایی خواهند بود. بعد از گذشت 500 میلیون سال، وویجرها همراه با کل منظومه شمسی یک چرخش کامل در اطراف مرکز کهکشان راه شیری خواهند داشت. حتما این نکته رو هم میدونید که همه چیز در کهکشان حول مرکز اون میچرخه. پیش بینی این که تا اون زمان روی زمین ما چه اتفاقی رخ بده غیر ممکنه، اما در گذشته در چنین بازه زمانی ابرقاره عظیم دوران پیشا تاریخ یعنی پانگئا شکل گرفت و فرو ریخت. همچنین دانشمندان فرض میکنن که فضاپیماهای وویجر در مدار کهکشانی خودشون به طور همزمان به سمت بالا و پایین نوسان خواهند داشت. وویجر 1 نوسانات چشمگیرتری از دوقلوی دیگه خودش خواهد داشت. بر اساس این فرضیات وویجر 1 به قدری به بالای صفحه کهکشانی میره که ستارگانی رو با نیمی از چگالی که ما از روی زمین میبینه. علاوه بر این، همین تفاوت در حرکت عمودی شانس بیشتری رو برای بقای هر فضاپیما ایجاد میکنه. بله، درست شنیدید، بقا. موضوع اینه که ابرهای عظیم غبار میان ستاره کهکشان راه شیری بسیار خطرناکن. گرد و غبار با سرعت چند کیلومتر در ثانیه به سمت وویجرها میان. حتی یک ذره گرد و غبار با عرض تنها 1000 میلیمتر هم میتونه باز هم اثری رو بر بدنه فضاپیما به جا بذاره. این ذرات گرد و غبار به طور پیوسته به بدنه فضاپیماها برخورد میکنن که میتونن به آرامی پوسته فضاپیما رو از بین ببرن. البته این گرد و غبارها مسیر حرکت این فضاپیماها رو تغییر نمیدن، اما گرانش ابرهای کهکشان راه شیری میتونن به راحتی این کار رو انجام بدن. این ابرها چنان جرم متمرکزی دارن که ممکنه گرانش قدرتمند اونها حتی بتونه فضاپیما رو به مدارهای جدیدی هدایت کنه و یا حتی دورتر و عمیق‌تر به سمت هسته کهکشان. از این نظر وویجر 1 در معرض خطر بیشتری قرار داره. نوسانات عمودی اون به این معنیه که فضاپیما زمان بیشتری رو در بالا و پایین صفحه کهکشانی، جایی که ابرهای ضخیم‌تری هستن، سپری میکنه. اما با وجود همه این خطرات، وویجرها احتمالاً زمان کافی خواهند داشت تا بتونن از یک ستاره دیگه هم بازدید کنن. وویجر 1 به سمت صورت فلکی مارافسای یا اوفیوچوس حرکت میکنه و میلیون ها سال بعد به کوتوله قرمزی به نام گیلیس 445 در صورت فلکی زرافه میرسه. در همین حال وویجر 2 به صورت فلکی کمان میرسه و از ستاره‌ای به نام راس 248 دیدن میکنه. همچنین این امکان وجود داره که وویجرها ستاره‌هایی رو ببینن که هنوز متولد نشدن. اما چرا باید اینها اهمیت داشته باشه وقتی خود ما اون موقع زنده نیستیم؟ در واقع باید اهمیت بدیم به این دلیل که این کاوشگرها در حال حمل محموله‌های ارزشمندی هستند که مقصدشون تمدن‌های دوردسته. 2 دیسک صفحه قابل پخش طلایی با مجموعه‌ای از اطلاعات فراوان درباره بشریت و سیاره ما یعنی زمین. این صفحات حاوی عکس‌های زمین، صداهای حیوانات و پرندگان و صحبت‌هایی به زبان‌های مختلفند. این صفحات همچنین حاوی موقعیت منظومه شمسی ما در ارتباط با ستاره‌های نوترونی و حتی دستورالعمل نحوه پخش این صفحاتند. این ایده به ظاهر بیهوده ممکنه آخرین مدرک دال بر وجود ما باشه، چون این صفحات به گونه‌ای طراحی شدن که میتونن میلیاردها سال در فضا دووم بیارن. در زیر روکش طلا یک پوشش آلومینیومی محافظ وجود داره و در زیر اون هم دیسک‌های مسی ضبط شده است.
اگه صفحات سالم بمونن تا 5 میلیارد سال دوام خواهند داشت و نه بیشتر. چرا؟ چون بعد از این مدت برخورد بزرگ کهکشان آندرومدا و راه شیری رو خواهد داد و سرنوشت وویجرها به شرایط ادغام این دو کهکشان بستگی داره. آیا حتی بعد از ادغام این دو کهکشان هم این فضاپیماها دوام میارن؟ اگر فضاپیماها سالم بمونن میتونن تریلیون ها سال هم دوام بیارن. این مدت زمانی کافی و طولانی برای ورود به فضای عمیقاً ناشناخته خواهد بود. تا اون زمان ستارگان سوخت خودشون رو تموم خواهند کرد و فرایند تشکیل ستاره ها در جهان به طور کامل متوقف خواهد شد. وویجرها در فضایی کاملا غیر قابل تشخیص برای ما، پر از سیاه‌چاله ها و بقایای ستارگان نوترونی حرکت خواهند کرد. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید و تونسته باشم اطلاعات مفیدی راجع به وویجرها به شما اضافه بکنم. اگر ویدیو رو دوست داشتید حتما اون رو لایک بکنید و اگر هنوز تک ساینس رو توی یوتیوب سابسکرایب نکردید ما رو دنبال کنید تا اوقات فراغتتون رو با ما بگذرونید و لذت ببرید. تا یک ویدیوی جذاب دیگه از تک ساینس، بدرود.